دیدار هفته آینده اردوغان از تهران میتونه یک فرصت برای ایران باشه و در کنارش میتونه یک خطر بسیار حساس و خطرناک برای ایران تعریف بشه. در این تحلیل میخوایم با هم دیگه بررسی کنیم، ببینیم چه چیزی میتونه این دیدار رو برای ایران یک فرصت تبدیل کنه و چه چیزی ممکنه اونو به یک خطر تبدیل کنه. شانس کدومش بیشتره و کدوم احتمال ممکنه زودتر به وقوع بپیونده. حتما تا انتها با ما باشید و اگر مایل بودید کانال رو سابسکرایب کنید. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. خیلی خوشحالم که در خدمت شما هستم. میلاد رضایی هستم و با یک تحلیل دیگه در مورد منطقه و سیاست بین الملل در خدمت شما عزیزان هستیم. حتما شنیدید اسماعیل بقایی اخیراً اعلام کرده که رجب طیب اردوغان به احتمال زیاد به زودی از ایران دیدار میکنه و این دیدار بر مراحل آخر برنامه‌ریزی قرار داره. این دیدار بر اساس گفتگوهای بین وزیر امور خارجه ترکیه و طرف ایرانی صحبت شده قرار انجام بشه و ممکنه خطرات بسیار زیادی برای ایران داشته باشه. من واقعا نمیخواستم در این مورد صحبت کنم، اصلا اینقدر اعصابم خورد شده بود از این خبر، میخواستم بذارمش کنار، اما دیدن در رسانه ها و در اخبار و تحلیل ها اونجوری که باید بهش پرداخته نشده، فقط جنبه های خاصش مد نظر بوده، مثلا یک بعدی بهش پرداخته شده. ببینید این دیدار مثل هر دیدار دیگه میتونه برای ایران خیلی خیلی فرصت خوبی باشه که سیاست های بین المللی خودش رو دنبال کنه. خب اما چرا برای ما ممکنه خطرناک باشه؟ به این دلیل که اون روندی که ما از وزارت امور خارجه در این مدت داریم می‌بینیم بسیار بسیار ضعیف‌تر از وزارت امور خارجه زمان شهید رئیسی است و نمیتونیم انتظار واکنش‌های آنچنانی که در آن دوره بود بین ایران، عربستان و جای دیگر داشته باشیم. منطقه هم جوری هست که شرایط نشون میده ترکیه میخواد از این دیدار برای یک فرار از یک به قول معروف بنبست استفاده کنه و طرف ایرانی هم دوباره همون کاری میکنه که در اجلاس آستانه انجام داد. دوستانی که سیاست رو دنبال میکنن حتما میدونن ایران در اجلاس آستانه چی کار کرد. اونجا حسن روحانی و جواد ظریف زمانی میرن به داد ترکیه میرسن که شهید سلیمانی و نیروهاش داشتن تروریستا رو از سوریه بیرون میکردن. در ادلب آخرین پایگاه تروریستا بوده. اینها اون زمان میریزن وسط، سعی میکنن که با مذاکرات حلش کنن. شهید امیر عبداللهیان عزیز در خاطراتش میگه یه شبه منو برکنار کردن از معاونت منطقه و خودشون رفتن اجلاس آستانه رو انجام دادن، توافق کردن که تروریست ها در شمال سوریه بمونن. این خیانتی که اونها اون زمان انجام دادن باعث شد که چند سال بعد دولت سوریه توسط همین تروریست ها سقوط کنه. چرا؟ چون اونها در سوریه موندن، یک دولت مجزا برای اینها تعریف شد، سرزمین مجزا تعریف شد، اعراب غرب می اومدن به اینها میرسیدن، حقوقای آنچنانی میدادن. مردم سوریه میدیدن آقا دو تا استان بالاتر دارن حقوق میلیونی مثلا نسبت به خودمون عرض میکنن، به ارتش میدن نسبت به حقوق مثلا این منطقه خودمون. خب چرا ما باید مثلا اینجوری باشیم؟ حتما تقصیر بشار اسد و اون فشارهای تحریمی هم جای خودش، خاطراتی هم که از اون ور تعریف میشد، داستان سراهی هم که رسانه‌ها میکردن، باعث شد که مردم سوریه به این نتیجه برسن که آقا باید بیخیال همه چیز بشن، بیخیال مقاومت بشن، بیخیال جنگ با تروریست‌ها بشن، باید به تروریست‌ها اعتماد کنن. چرا؟ چون اون ور مرزهای مثلا ادلب یه استان اون ورتر همه چیز واسهشون مهیا بوده. این خیانت از زمان همین اجلاس آستانه رخ میده. قبلش اجلاس ژنو بود اگر اشتباه نکنم و همین آقای بقایی اگر اشتباه نکنم اون زمانم پرچمدار اون اجلاس بود. بعدش اجلاس آستانه رو شکل دادن، حسن روحانی، جواد ظریف رفتن و این خیانت رو انجام دادن که چند سال بعد سوریه از دست ما خارج شد. کی رفتن؟ زمانی که اردوغان در ضعیف‌ترین حالت خودش بود، یعنی محور مقاومت وارد شده بود، با قدرت سوریه رو داشت پاکسازی میکرد. این تروریست ها قرار بود بریزن در ترکیه و پدر ترکیه رو در می آوردن. اینا دیگه سرزمین نداشتن دیگه، جایی نبود مشغول بشن، باید در خود ترکیه هضم می‌شدن. حساب کنید چه بلایی سر ترکیه می اومد، چه هزینه‌ای براش داشت. کشورهای عربی قطعا کنار می‌کشیدن، اینها در ترکیه می‌موندن. اما وقتی در شمال سوریه بودن تمام هزینه اینها بر عهده کشورهای عربی خلیج فارس بود. خب به نظر میرسه الان همون شرایط داره تکرار میشه. ببینید بحثایی که الان مطرح میشه در مورد نمیدونم دور زدن روسیه و این مباحثی که ایران میخواد با ترکیه ببنده، تا بحثایی که در مورد زنگزور مطرح میشه، اینا جای خودش. خب اینا زیاد آنچنان اهمیت خاصی نداره چون توسط حاکمیت ایران میتونه وتو بشه. خب اما بحث هایی که داره مطرح میشه در مورد اون
فتنه‌ای که اردوغان داره در منطقه دنبال میکنه، اردوغان میخوان به عنوان رهبر جهان اسلام معرفی کنن، اینجا خیلی خطرناک میشه. امروز سوریه در معرض فروپاشی قرار داره. 20% دست جولانی، بقیه جاها جدا شدن تقریبا، هر کسی داره ساز خودشو میزنه. اخیراً مقاومت وارد سوریه شده، خود مردم سوریه دارن گروه‌هایی تشکیل میدن علیه آمریکا و اسرائیل، دارن مقاومت انجام میدن. زنگ خطر برای ترکیه به صدا در اومده. از طرف دیگه ترکیه از طرف اسرائیل و جهان عرب دور شده، یعنی اینا به دور انداخته شده و اون چیزی که بهش قول داده بودن در سوریه بهت میدیم اون ندادن. آمریکا هم اونو دور انداخته برای روسیه و جاهای دیگه میخواد. در سوریه اجازه نمیده ترکیه قدرت نمایی کنه. تو اینها رو سرگرم کرده برای گرفتن نمیدونم جنگنده، در صورتی که همزمان که به ترکیه میگفت من به جنگنده میدم چندین سال این قولو بهش داره، یعنی تو پروژه F-35 قرار بود ترکیه بمونه، بعد انداختنش بیرون. الان بحث اینه که به اعراب F-35 بدن، به ترکیه ندن و دقیقاً ترکیه در یک حالت تدافعی کامل قرار گرفته، وضعیتش خیلی خرابه. همزمان میبینیم که دوباره در ایران داره بحث میشه که آقا اینو بیاریمش در ایران بهش امتیاز بدیم. چرا باید الان بیاریم امتیاز بهش بدیم؟ این آدم چیکار کرده برای ایران؟ تحریم رو دور زده که نزده، تحریم ها رو سنگین‌تر کرده ترکیه علیه ایران. حالا مردم عادی نمیدونه، اما شما که مسئول هستی بهتر میدونی که ترکیه فشار بانکی رو زیاد کرده، فشار اقتصادی به بهانه حضور ترامپ زیاد کرده. اینا رو به مردم که نمیگید که، خودتون که میدونید چه خبره. که چرا الان همون بقایای دولت منحوس حسن روحانی، جواد ظریف دوباره دست به کار شدن، هر جوری شده اردوغان بیارن تو ایران. وزیر امور خارجه ترکیه میاد ایران التماس میکنه الان باید اردوغان بیاد ایران و اون پانتورک هایی که در دولت ساختار دولت هستن سریعا فعال شدن. بحث های متعددی هم داره مطرح میشه. ببینید از بحث زنگزور دارن مطرح میکنن که ایران بیاد باج بده به ترکیه، زنگزور باز بشه. یک حماقتی اینجوری از دهن این پزشکیان بیاد بیرون نمیشه جمعش کرد. اینو شما در نظر بگیرید، یعنی ما تنمون باید بلرزه. این آقا از زمانی که میاد ایران تا میره پزشکیان سوتی نده. یادتونه دیگه اونجا رفت خودش در حالت رکوع انداخت جلوی اردوغان، رکوع کرد، یعنی حالت رکوع جلوش خم شد. اینا رو ببینید نباید دست کم بگیرید. الان ترکیه در معرض یک فشار سنگین از جامعه جهانی از سوی غرب هست. خب این فشار باعث میشه ترکیه علیه روسیه بخواد وارد عمل بشه. اگر الان ایران بخواد بره باج بهش بده، که این کاری که الان غربگراها داخل ایران دارن انجام میدن، باعث میشه که این فشاری که قرار بوده به سمت روسیه برگرده سمت ایران. آقا مگه شما نمیدید روسیه بده، روسیه پدر سوخت است، روسیه فلانه؟ خب چرا نمیذارید الان اون برنامه فشار ناتو رو این دنبال بشه، وارد اون جبهه بشه؟ چرا حتما میخواین در جبهه خودمون اینو درگیرش کنین؟ حتما باید تروریست ها رو بیاره در مرز باکو قرار بده که شما دلتون خنک شه؟ من از حاکمیت ایران تعجب میکنم، چنین سوتی داره میده تو این فضا و حتی صحبت دیدار این آدم با رهبریه. میدونید اگر این اتفاق بیفته چه پیامدهایی برای ما داره؟ ترکیه بلند میشه میره سر ایران با عرب، با اسرائیل و آمریکا مذاکره میکنه، امتیاز میگیره، میره میگه آقا من دارم به ایران نزدیک میشم، همون ایران هراسی که همیشه اینها دنبال میکردن، من دارم به ایران نزدیک میشم، حالا بیایم به من امتیاز بده که سمت ایران نرم. و شما رو میکنه اونجا سیبل، خودش میاد استفادهشو میبره. دوستان گرامی، مباحث ترکیه خیلی پیچیده‌تر از این حرفاست که من تو یک تحلیل بخوام به شما بگم. واقعا اعصاب خوردی حرکتی که دارن میزنن، اگر این چیزی باشه که من احساس میکنم 100 مرتبه از اون اجلاس آستانه برای ما هزینه بیشتری خواهد داشت. سر همین حرکت میان زنگ زور خیالی خودشون رو سعی میکنن دوباره ایجاد کنن در مقابل طرح راه ترامپ. دقت کنید، ترامپ داره در ارمنستان و باکو یه چیزی داره به نام راه ترامپ میخواد بزنه، هیچ ارتباطی با زنگ زور خیالی ترکیه و ترکستان بزرگ نداره. اینها همه دور میخورن. خب عملا ارمنستان و باکو قدرتشون در مقابل ترکیه میاد بالا وقتی این اتفاق بیفته. حالا چرا شما میخواین بریم با ترکیه مذاکره کنید که این بره با آمریکا ببنده که اونم تو این بخش راه ترامپ یک بخش از زنگ زور هم امتیاز بهش بده؟ میاد میگه آقا ایران اجازه نمیده مگر من تو این مذاکرات باشم، تو این راه ترامپ حضور داشته باشم و این امتیاز رو به من بدید، من دهن ایران رو میبندم. خب چرا باید این کارو کنید؟ در جای دیگه در مقابل سوریه، الان سوریه وضعیتش در حد انفجاره. چرا ایران باید بره به ترکیه باج بده که ترکیه نماینده گفتمان ایران با اسرائیل و آمریکا و عرب بشه در سوریه، امتیازش ترکیه بگیره؟ از طرف دیگه در بخش درگیری هژمونیک روسیه با اتحادیه اروپا،
ترکیه تحت فشار زیادی در قرار گرفته که با روسیه وارد جنگ بشه. خب اون جماعت غربگرایی که میگن روسیه بد، روسیه دشمن ایران، روسیه فلان بهمانه، امروز ترکیه داره میفته جلو. چرا شما بابت ترکیه دلسوزی میکنید که با روسیه درگیر نشه؟ بذارید بشه، پدرش هم در میاد. همزمان روسیه بیشتر به ایران وابسته میشه تو این شرایط. خب این حرفا گفتن نداره، اما شرایط جنگیه. چطور شما میگید آقا روس پوتین سال 2008 گفته ایرانی‌ها فلان هستن، الان دارید منتش سر ما میذارید با اینکه جورج بوش گفته آمریکایی که به ایران حمله کرده اینو گفته، اینا رو نمیگید. یک کلمه از روسیه چین بیاد اینو میکنید پیرهن عثمان، هر جوری هست میخوان اردوغان رو نجات بدن. خب بذارید تا خرخره بیفته گرفتار بشه، بذارید مردم ترکیه هم نفس بکشن. هر چقدر اردوغان ضعیف‌تر بشه مردم ترکیه نفس بهتری میتونن بکشن. مگه شما طرفدار مردم ترکیه نیستید؟ خب بذارید نفس بکشن. هر چقدر اونو قوی ترش کنید. تو اون پارامتر تحلیل های گذشته گفتم، در پارامتری که ایشون میخواد به عنوان رهبر جهان اسلام خودش معرفی کنه داره رقابت میکنه. شما دارید تمام داشته های محور مقاومت، تمام درگیری هایی که با اسرائیل داشته، هزینه هایی که ایران داده رو دو دستی میخواید تحویل این نکبت اردوغان کنید. واقعا برید یک جنگ روانی گسترده دوباره علیه ایران راه بندازن و اون پاداشش رو بگیره. خب چه اصراری داره الان این مردک پاشی بیاد ایران، زمانی که از همه جا رونده شده، وضعیت اقتصادش رو حواس، فشار تحریمیش رو ایرانی ها داره زیادتر میکنه، ثروت و دارایی های ایرانی ها در ترکیه دارن اینا مصادره میشن به مرور. تو این شرایط اردوغان میخوان دعوت کنن ایران، اردوغانی که امروز در مقابل اسرائیل داره پرچم برداشته، میگه من میخوام علیه اسرائیل مبارزه کنم. چرا؟ چون اسرائیل زد تو دهنش تو سوریه و اینو پرت کرد بیرون. وزیر امور خارجه‌اش در سوریه داشت صحبت میکرد، میکروفون رو قطع کردن سوری‌ها. میکروفون رو قطع کردن، گفتم خداحافظ برو خونت. اینقدر اینا بی‌ارزش شدن. میخوایم بیارینش تو محور مقاومت، از امتیاز محور مقاومت به اینا بدید. چه اصراری دارید آخه؟ چرا؟ در حالت عادی چه اشکالی نداره. این بحث اگر در راستای منافع ایران باشه که اون منافعش الان خدمتتون عرض میکنم خیلی هم خوبه، عالیه. اما من دارم میبینم از همین حالا صحبت‌هایی مطرح میشه که در راستای منافع ترکیه است. وزیر دولت آقای پزشکیان چرا باید صحبتی کنه که به نفع مقامات ترکیه باشه؟ آقا اردوغان رو دعوت کنی، اونم نه الان، بذارید چند ماه دیگه. کی؟ وقتی که اوج زمستون گذشته باشه، فشارهای اون جنگ گازی نفتی بین غرب و شرق، روسیه و غرب اروپا درگیریش به اوج رسیده باشه، قطعا اینا میرن سراغ زدن خط لوله ترک استریم. آمریکایی‌ها رو میگم و اینو بدبخت بیچاره‌اش میکنن. ترکیه تا اینجا گرفتار میشه، مجبور میشه بیاد جلوی ایران زانو بزنه. ولی الان اگه شما برید باش ببندید، با ترکیه ببندید، امتیاز بهش بدید، مثلا توافق نامه چند هزار میلیارد تومانی میخوایم ببندیم برای ایجاد راه آهن مشترک، توافق فلان ببندیم برای این، باعث میشه که اونها این امتیاز رو بگیرن. ترکیه به شما باج نمیده که اون میدونید که بازی بوقلمون صفت داره. اینی که میگم ترکیه یعنی اردوغان، یعنی اون سیاسیونش، کاری به مردم ترکیه من ندارم. در داخل ترکیه با افراد زیادی آشنا و دوست هستم، بخش زیادیش کارشناس هستن. صحبت ما مردم ترکیه نیست، اونها هم از این سیاست عذاب میکشن. ببینید منافع زیادی هم ممکنه برای ایران داشته باشه، اما باید بازی مقاومت رو ادامه بده ایران. اگر بازی مقاومت باشه، بله شما وزیر امور خارجه ترکیه رو برید توبیخش کنید که چه کارهایی داری تو سوریه انجام میدی. تو اومدی سوریه رو گرفتی، گفتی من آبادش میکنم، داری دست تروریست‌ها، خودت هم نمیتونی اون هدایت کنی. آیا میتونید این حرفا رو بزنید؟ اگه میتونید بزنید خیلی هم عالیه. و اون اردوغانی که برمیگرده به اسم دولت ایران، به اسم مثلا مقامات ایرانی میره امتیازش رو میگیره. درسته که حالا با رهبری هم مذاکره کرده، اون چیزی که میخواد نشنید، اما میگه من در دیدار رهبر انقلاب رفتم، مثلا اون منو نصیحت کرد، اما با دولت بستم، اما با فلان مقام ایرانی بستم. ببینید این خیلی مهمه. نکته مهمی دیگه، شما یا اینجوری بگم، آسیا در شرف یک اتحاد سه جانبه خیلی مهمه، چین، روسیه و ایران. اتحادی که داره به سطح استراتژیک و بالاتر از استراتژیک میرسه. خب این اتفاقات، این دیدارهایی که شما دارین با دشمن مشترک روسیه و حتی چین انجام میدین، چون این به زودی بازی ناتویی که ترکیه انجام میده علیه چین هم بازی میکنه. ترکیه به دنبال گرفتن امتیاز از راه ابریشم جدید چینه، چینی که اون راهو باید از داخل ایران رد کنه. چرا ایران باید چنین امتیازی به رقیبش ترکیه بده که این بحث اون زنگ زور ملعون رو دوباره گرم کنه و بخواد امتیاز بگیره؟ خودمون با دست خودمون داریم تیشه به ریشه خودمون میزنیم.
تو این شرایط ما بخوایم بریم با ترکیه ببندید 4 تا عکس یادگاری بگیرید، بعد انتظار دارید که اون اتحادم شکل بگیره. خب اینجوری نیست دیگه. هر کسی باید به منافع کشورهای دیگه احترام بذاره. نظامیان ما نباید به هیچ وجه با اردوغان دیدار داشته باشن. نرید این کار انجام بدید. این کار اگر انجام بدید، اومدید زحمت کشیدید، اسرائیل زدید، خسته کردید خودتون رو، هزینه هم داشتید، 1100 تا شهید هم دادید، امتیازش رو درستی تقدیم میکنید به این اردوغان بیشرف و این میره بابت این مذاکره و دیداری که با شما داره از شرق و غرب امتیاز میگیره. خودتون نمیخواین بگیرید، خب چرا چیز میکنید؟ اینو به قول معروف تقدیم به دشمن یا رقیب اصلی خودتون میکنید. برید به یمن، برید به حزب الله بدید، اونا برن مذاکره کنن. حداقل دوستای ما هستن دیگه. مقامات نظامی اگر مذاکره کنن هزینه برای کشور داره، نبریدش دیدار رهبری. اگر ببریش دیدار رهبر انقلاب، اردوغان رو ببرید، اون موقع خودشو بالاتر از دولت ایران تعریف میکنه در منطقه. بفهمید این حرفا رو. همین الان هم رفتار پزشکیان به اندازه کافی دردسرساز بوده برای ما، یعنی دولت بی ارزش تر کرده. حالا شما این کارم انجام بدید، علنا میشه همون کاری که پوتین انجام میداد. پوتین میومد مستقیم میرفت در زمان حسن روحانی با رهبری دیدار میکرد. چون میگه این دولت غربگرای حسن روحانی طرف حساب من در ایران نیست و نبودم. اگر میخواست با اون مزخرفاتی که حسن روحانی میگفت دنبال کنه، الان روابط ایران و روسیه کامل قطع بود. چه بلای سر روابط چین و ایران آورد حسن روحانی و دولتش؟ همین بلا رو میخواست سر روسیه هم بیاره دیگه. اون از پروبازی پوتین بود که میرفت مستقیم سراغ رهبری و محلی به حسن روحانی اون جواد ظریف نمیداد و اینها هم از اونجا میسوختن و حسابی آتیش میگرفتن، ما تحتشون دود میکرد. خلاصه ماجرا اینه که این اتفاقاتی که داره میفته و این سفرهایی که الان داره مطرح میشه همه در راستای منافع ترکیه به نظر میاد باشه. امیدواریم که اشتباه کرده باشیم. امیدواریم که همون دستگاه دیپلماسی که ما در زمان شهید رئیسی دیدیم دوباره فعال شده باشه، دنبال منافع ایرانی ها باشه. ما انتظار شق القمر از آقایون نداریم، اما انتظار این دست بازی کردن خیلی علنی تابلو هم نداریم که تو زنگرزور مرده رو بری زنده کنی تقدیم ترکیه کنی. یه چیزایی از این دست، مثلا دور زدن روسیه، یا از همه مهمتر هویت دادن به اردوغان برای اینکه بگه آقا من رهبر جهان اسلام هستم. خوبه تو تحلیل قبلی من عرض کردم آقا شما یعنی ایران باید بره رقیب اردوغان رو برداره گنده کنه تو منطقه. رفتین همون اردوغان رو دعوت کردین بیاد تو ایران، برعکس عمل میکنید. واقعا جالبه. بگذارید دوستان عزیز، امیدوارم که ناراحت نشده باشید، ولی واقعا این رفتار عجیب و غریب بود. این سفر تو این زمان، ببینید 1 ماه دیگه هم بود اصلا مشکلی نداشت، یعنی در بهمن ماه و اسفند. اما قبل از شروع سرما، اون درگیری‌های روسیه با غرب، درگیری‌هایی که ترکیه قرار نقش ویژه‌ای داشته باشه، تا همین الان تا اینجا گرفتار شده. یک جرقه بزنن اینا میترکیدن و نجات دادن و ایجاد یک اجلاس آستانه جدید خیلی خوب نیست. هیچ، بسیار بسیار برای کشور ضرر داره و من مجبور شدم اینو بگم. میگم واقعا نمیخواستم، یعنی دیروز من اینقدر اعصابم خورد بود همه چیزو گذاشته دادم کنار، نشسته بودم سریال فیلم نگاه میکردم. گفتم بریم یه فیلم درمانی داشته باشیم این اعصاب خوردی درست بشه. اما متاسفانه خبرها و اتفاقات دنیا اینقدر سریع داره رخ میده، نمیشه ازش غافل شد. این اتفاقی که حالا اردوغان قراره بیاد در ایران انشالله که لغو میشه، انشالله که میندازنش 1 ماه 2 ماه بعد، حداقل 1 ماه بندازنش عقب‌تر، بخش زیادی از این مشکلات حل میشه. شما اگر واقعا دلسوز کشور هستی این کار انجام بدید. اون آقا نمیخواد این عقب بیفته. یه نفر تو این کشور حداقل میتونه سنگ بندازه جلوی پای سفر عقبش بندازه. از نظر امنیتی بگید آقا الان امنیت مناسب نیست، 1 ماه دیگه بیاد. هر جوری شده این سفر رو 1 ماه عقب بندازید، نذارید هفته آینده یا تو این ماه تو اردوغان به ایران سفر کنه. ممنونم که تا اینجا همراه ما بودید. امیدوارم هر جا هستید در پناه خدا باشید. دوستان عزیز، اگر ممکنه از ما حمایت کنید که حمایت پیپال در بخش توضیحات اونجا هست. برای داخل ایران هم شماره حساب است. خیلی ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. یا علی، خداحافظ شما.